سلام، ما هم به نوبه خودمون این حماسه بزرگ سیاسی و بعد از اون حماسه ورزشی رو به شما مردم عزیزمون تبریک میگیم. اما واقعا حال این شبکه‌های ضد انقلاب خیلی خرابه ها. موزه ما در انتخابات تحریم انتخاباته، قاطعانه. ما پای صندوق رأی نمیدیم. تحریم. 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 من رأی نمیدهم. تحریم. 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 در مورد انتخابات تحریم گورستانی و لاغه. انتخاباتی انتخابات تحریم. شما نگاه کنید به جمعیت، اصلا خودش گویای همه چیزه. از شواهد پیداست این انتخابات با تحریم، اجازه بدید بگم 100% مردم مواجه خواهد شد. اتفاقا برو بیرون ببین چه خبره. اونا خوشنو بخوشم، هم کار خودمون بکنیم. طبق گفته رهبرم که اینا اگر قبول ندارن این انتخاباتو، به درک که قبول ندارن. ما این انگشتان خود رو همین جوری با همین رنگ فرو میکنیم تو چشماشون، تو چشاشون درات نبینن این قضیه ها رو بفهمن. ما مهم خودمونیم، نه کسی دیگه. از شبکه‌های خارجی گفتیم، بعد بگم که این آقا که رئیس بخش فارسی تلویزیون بی بی سی شبکه سلطنتی انگلیس و هر از چندگاهی هم تعظیم کنان به ملکه انگلیس گزارش کار میده، این بار به صورت دستپاچه و بدون اطلاعات قبلی میارنش جلوی دوربین، ولی انگار از ماجرا کاملا پرته. این آقا از باشگاه خبرنگاران جوان رفته به خیابان‌های تهران و آرم بی بی سی رو داره و داره با مردم به عنوان خبرنگار بی بی سی صحبت میکنه. من میخواستم به همه مردم ایران و بینندگان ما اطلاع بدم ما هیچ خبرنگاری در ایران به هیچ وجه نداریم. خب اینه که اول گزارش خودمون گفته بودیم. سلام، یه خبر خوش دارم برای شبکه بی بی سی. میدونم دوستشین الان تو ایران بودین، دم انتخاباتیه، میتونستین با مردم مصاحبه بگیرید، اما اشکالی نداره، ناراحت نباشید. ما یه لطفی بهتون کردیم، با اجازهتون این لوگوتون رو برداشتیم، رفتیم بین مردم در شمال تهران با همون شرایطی که شما دوست داشتین، همون سوالاتی که دوست داشتین مردم بپرسین و پرسیدین. اتفاقا در روزهای گذشته چند ایمیل برای من اومده بود که آقا دارن همچین کاری رو میکنن، این مردم خودشون هم میدونن. شما که راست میگید، آره چند تا ایمیل هم داشتید، اصلا هم شوکه نشدید وقتی این برنامه رو دیدید. برو بابا جاست، برو بابا جاست. دروغ میگه واسه شو دروغ میگه دیگه آقا. دیگه چیزایی که ما میبینیم برعکس جلوه میده. امان از بعضی تبلیغات اینترنتی، فقط مونده بود که راه های هک کردن و هکر تربیت کردن را آموزش بدن که اونم دارن تبلیغ میکنن. تو این کلاس های آموزش هکتون شرکت کنم. این دورامون از این هفته برگزار میشه، روزهای پنجشنبه و جمعه. شما با تکنیک های هک آشنا میکنه. در اطلاعات هم تو شرکت گواهینامه این دوره به شما داده میشه. ما تکنیک ها رو به شما یاد میدیم که شما مثلا با این تکنیک میتونید نفوذ پیدا کنید به وبسایت ها یا مثلا به شبکه های داخلی، به وایرلس. تو این مدتی که کار میکردید هیچ وقت مشکلی چیزی نداشته مثلا از لحاظ غیر قانونی بودنش و اینا؟ مجوز دارید؟ یعنی مطمئنه؟ این چارچوب، ما مطمئنا چارچوب آموزش رو رعایت میکنیم. از نظر قانون جرایم رایانه‌ای مصداق جرم هست و طبق ماده 25 قانون میتونه در حقیقت مجازات نقدی و حتی زندان رو به دنبال داشته باشه. اما بریم سراغ قهرمان لیگ برتر سال گذشته که انگار تمام تیم تو شوق قهرمانی غرق شدن و بیخیال این فصل شدن. فقط من و آقای مجیدی هستیم که قرارداد داریم. منم به خاطر این قرارداد داشتم، اومدم سر تمرین و خب دیدم کسی نمیاد. این فکر میکنم این دومی روزی که اومدم من کسی نیست. ما همه نگران این وضعیت استقلال هستیم. من نمیدونم کی باید جوابگوی این همه هوادار استقلال باشه. هیئت مدیره استقلال آقای فتح‌الله زاده است. آقای فتح‌الله زاده که همیشه زحمتکش استقلال بوده، ولی باید جوابگوی این هوادارا باشه، نذاره بره کنار. خب معلومه دیگه، وقتی یکی از مسئولین تیم 7 روز هفته استعفا بده، اون یکی هم برای خودش تور گردشگری بذاره و یکی دیگه از مسئولای تیم هم تو فکر کاندید شدن توی شورای شهر باشه، وضعیت تیم از این بهتر نمیشه. اینم شیوه جدید پر کردن زمان برنامه. امان از وقتی که یه برنامه زنده باشه با 7-8 تا مهمون وقت هم اضافه بیارن. خب میگم 5 دقیقه وقت داریم. خب تو این 5 دقیقه چیکار کنیم؟ خب تو این 5 دقیقه چیکار کنیم؟ خواهش میکنم به مدت 15 ثانیه همه به آقای تاجیک نگاه کنیم.
میخوایم بگم یه دقیقه دیگه همه نگاهتون کنن؟ همون 15 ثانیه بسه. خب حالا گوشی هم چک کنیم. حالا که وقت داریم یه دهنم آواز بخونیم. خوشگل. فریاد بر میآورم صد ها سبد گل پایتان. عالی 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 عالی. خب الان 15 ثانیه دیگه به کی نگاه کنیم؟ خودش شما باشه آتیش بهشون نگاه بکنم. یه برنامه مجری هستی شما، باید یه کاری بکنی. همش ما یه کاری کنیم، یه سوال از ایشون بکنیم. آقا جون ما چقدر وقت داریم؟ آیه ایه میگن اووره، همین بازه. فردا ساعت 4 و نیم. کاش که واقعا میشد یه برنامه زنده داشته باشیم از الان تا فردا 4 و نیم. شما این 4-5 دقیقه رو با پنالتی پر کردی. حالا خدا میدونه اگه برنامه تا فردا بود چی میشد. الان چرا دست باشو گم میکنه اینا؟ آقا جون چقدر وقت داریم؟ تمومیم؟ خب خدا را شکر این برنامه بالاخره بدون دعوا تموم شد. اما بشنوید جواب آقای وزیر بهداشت رو به سوال یک خبرنگار راجع به تبعیض بین بیمه و بیماران. تبعیض نداریم. ببین اینجا کشور کمونیستی نیست. شما هم باید یواش یواش متوجه بشین فرق تبعیض و مساوات و عدالت رو. همه دنیا بیمه های متفاوتی دارن، بیمه های تکمیلی دارن، بیمه های مازاد دارن. اینا رو که بلدین دیگه. کمونیست هم کم کردن رفتن، شما دیگه رها کنین داستان. ایشالله اگه فرصتیمون دوباره این موضوع رو پیگیری میکنیم تا این قضیه روشن بشه. اینجا مراسم جشن و استقبال از فوتبالیستای دلیل مرد کشورمونه که تونستن با اقتدار تمام مسافر برزیل بشن. اما متاسفانه باز هم نبود یک تیم مناسب برای برپایی مراسم جشن تو زمین فوتبال تصاویری رو رقم زد که ما نتونستیم ازشون بگذریم. اول اینکه تو عکس یادگاری کم مونده بود تماشاچیام حضور داشته باشن. مزدک جای تو هم خالیه. آقا جای بازی هم با تو. بعدش هم ایده و خلاقیت کمیته برگزار کننده مراسم کم مونده بود کار دست بازیکنان ارزشمند کشورمون بده. دست آخرم که آتش بازی تو روز روشن، چیزی نگیم بهتره. این مناسبت هایی که پیامه اومد و آره قوچان نجات جان حق داری تعجب کنی، حق داری.